پدر عزیزی که هی میگی چرا بچم ازدواج نمیکنه، چرا پسرم ازدواج نمیکنه، چه بستری و فراهم کردی برای ازدواج بچت؟ از اون خونه و ماشین و زمین و دارایی که داری شده دل بکنی بگی اینو بفروشمش بدم دست بچم؟ نگه داشتی برای کی؟ الان احتیاج داره، الان میخواد یه زندگی رو شروع کنه، الان میخواد یه کار کاسبی رو راه بندازه. تو میگی من هر چی دارم برای شما هاست؟ ایشالا 120 سال زنده باشی، ولی بعد اینکه از دنیا رفتی به چه کار کسی میاد؟ تو 40-50 سالگی به چه کار پسرت میاد؟ بابا دل بکن، تو که میخوای بدی پور از جونه، چرا بعد اینکه 1000 تا دعوا و درگیری بشه الان بده به بچه‌ات بذار استفاده کنه؟ تو که شرایطشو داری میبینی، تو که میبینی تو این مملکت تا میاد یکشو دو کنه یکش صفر شده. اینجا پیشرفت معنی نداره. مملکتی که شب میخوابی صبح چشتو وا میکنی میبینی همه چی 10 برابر شده، چه انتظار ازدواجی؟ چه انتظار تشکیل خانواده ای؟ اگه دستشو نمیگیری هی نرو تو مخش ازدواج کن ازدواج کن، نه کمک میکنی نه چیزی، بیرون گوت فقط نشستی میگی لنگش کن. انقدر نرید تو مخ بچه هاتون، انقدر نگید خودش میدونه داره سنش میره بالا، خودش میدونه داره پیر میشه، خودش میدونه الان وقتشه، وقتی نیست. درد طرف یکی دوتا نیستش که درد طرف رو بیشتر نکنید با حرفاتون و با زخم زبوناتون. اگه مرهم دردشون نیستید حداقل دردی روی درداشون نباشید.